اینجا داری میبینی زبانهایی هستن DFA. بریم سراغ یک سری مثالها برای زبانهای تصمیم پذیر یا همون بازگشتی. ماشینهایی که در این اسلاید در موردش صحبت میکنیم اما منظورمون DFA. میگه اگه یه زبان داریم که در این زبان میگه ماشینی مثل ام وجود داره که زبان اون ماشین توهیه، یا ماشین سیگماستا رو تشخیص میده، یا ماشین هیچ رشته که تعداد فرد یک داشته باشه رو نمیپذیره، یا ماشین رشته ورودی W رو میپذیره، یعنی مسئله عضویت، یا ماشین اگه W بپذیره ریورسش هم میپذیره، یا اگه دو ماشین DFA داریم زباناش برابر هستن، تمام این مسئله ها، تمام این زبان ها زبانهای بازگشتی هستن یا زبانهای تصمیم پذیرن. خب اینا همه اثبات داره، اما شما برای که اثباتشون رو یاد بگیریم باید به منابعی مثل لینز و کتابهای دیگه مراجعه بکنیم. ما فقط تیتر قضایی ها رو آوردیم چون هدفمون تست ثانیه توی مجموعه، و بعد چون برای بچه های رشته کامپیوتر هم خب کمتر مثلا ریز این مسائل مهمه، بیشتر برای بچه های علوم کامپیوتر مهمه، اونم باز بیشتر در واقع درسای کارشناسی ارشدی که انشالله قبول میشن و میرن تو مقطع فوق لیسانس، درسایی دارن که اینا رو خیلی در موردش بیشتر واردش میشن، و ما فقط تیتروار میخوایم بگیم که اگر توی تستاتون چنین چیزایی دیدیم به ذهن بسپارین که اینا همه زبانهای تصمیم پذیر رو بازگشتی هستن، یا این زبانهایی که در این اسلاید میبینید تمام اینها هم تصمیم پذیرن، و اگر جی در این اسلاید میبینید در واقع گرامر مستقل از متن. زبانی داریم که میگه زبانی که گرامر مستقل از متن ما میده توهیه، یا گرامر مستقل از متن ما لاندا رو تولید میکنه، یا زبان این گرامر متناهیه که تست کنکور بود، یعنی طول الجی از بی‌نهایت کمتره. این همون معنی اینه که زبان گرامر ما متناهیه، یعنی شما یک گرامر مستقل از متن دارید، زبان این گرامر متناهی باشه، این خودش یک زبانی رو تشکیل بده، این زبان یک زبان تصمیم پذیره. یا رشته W متعلق به LG با طول کمتر از N وجود داره، یا گرامر W تولید میکنه، تمام این زبان ها هم زبان های تصمیم پذیر یا بازگشتی هستن. مثلا تو این تست که الان خدمتون گفتم علوم کامپیوتر دولتی 83، اگر L مجموعه همه گرامرهای مستقل از متن باشه که زبان متناهی رو تولید میکنه، آنگاه L تصمیم پذیره، و الان تو اسلاید قبل اینو گفتیم خدمتتون. پس مدل اینجوری تست زیاد داشتن بچه‌ی رشته علوم کامپیوتر که بهتره تو ذهنشون باشه. یک گرامر مستقل از متن داریم، میگه L مجموعی همه گرامرهای مستقل از متن، یعنی این زبانه که زبان متناهی رو تولید میکنن، یعنی به این شکل. اون وقت این L تصمیم پذیر گزینه است. علوم کامپیوتر دولتی 91 کدام یک از مسائل زیر برای زبانهایی در 0 و 1 استار تصمیم پذیر نیست؟ یک، برای یک گرامر مستقل از متن داده شده آیا این گرامر بیش از دو رشته رو تولید میکنه؟ برای یک گرامر مستقل از متن داده شده جی، آیا ال جی متناهی است؟ سه، برای یک گرامر مستقل از متن داده شده جی، آیا ال جی زیر مجموعه صفر استاره؟ و چهار، برای یک گرامر مستقل از متن داده شده آیا این گرامر همه رشته های صفر و یک استار رو تولید میکنه؟ گزینه یک و دو و سه همشون تصمیم پذیرن، اما گزینه 4 تصمیم پذیر نیست. مثلا شما اینا رو اگه یه ذره به اسلاید قبل برگردی، اینو که الان دیدی، برای یک گرامر مستقل از متنی مثل جی زبان گرامر متناهی باشه، یک مسئله تصمیم پذیره. یا اینکه Sao bây chọc tiền đất? Thế thì nghìn mô. Thế thì phải đi làm tạo lấy 600, 700. Ờ, gần 700 tiền đất, chỉ là đất đấy.
Thế thì phải trả bớt được nhiều, phải trả anh ta để tôi lấy cái tiền để tiêu chứ. Khoảng. Thằng Ni cũng đi mà.